من موقعی که دیپلم رو میگرفتم بدون اینکه خواسته باشم غلو بکنم، نه خودم میدونستم نه خانوادم که آیا میشه در ایران موسیقی تحصیل کرد. من یه دیپلمه مدرسه سعدی اصفهان بودم که از همه جا بیخبر، ارتباطات امروز وجود نداشت اگر یادتون باشه، و به همین علت من اصلا نمیدونستم تو ایران میشه موزیک خوند یا نه. حتی اگر میدونستم ذهنیتی برای این که حالا برم رشته موسیقی رو ادامه بدم درم وجود نداشت. همیشه فکر می‌کردم موسیقی یه چیز جانبی است. خوب یادم میاد موقعی که دیپلم رو گرفتم پدر من به من گفتش که تو از حالا آزادی، هر کاری که دلت خواست بکن، اگر میخوای درس رو ترک کنی و بری کار کنی برو، من یه سرمایه بهت میدم یه ذره برو کار کن. اگه میخوای بری خارج ببینم چقدر میتونم برات فراهم کنم، هر جا خواستی پاشو برو. اگر میخوای بری اینجا کنکور بدی بری دانشگاه برو و هر رشته خاصی بخون. واقعا نمیدونستیم حتی چه رشته میخوایم بخونیم. همه کاری به من گفت شما میتونی بکنید. البته در پرانتز بگم که گفت فقط اگر خواستی برید دانشکده افسری با من یه مشورتی بکن. گفتم نه من اصلا دانشکده افسری نمیخوام برم، چون خودش افسر بود. در نهایت میخوام به شما بگم که من اون لحظه میتونستم برم در رشته موسیقی شروع به تحصیل بکنم، اما اصلا نمیدونستم. سال اولی که رفتم به دانشگاه شیراز فهمیدم که میتونم مکاتبه داشته باشم، یه ذره در دنیا برام بیشتر باز شد. برای همین با آقای هوارد هنسون که آهنگساز رهبر و مدیر مدرسه ایستمن راچستر بود در نیویورک تماس گرفتم و چون گروه های مختلفی می آمدن شیراز که از این طریق من آشنایی پیدا کرده بودم، از جمله گروه کور راجر واگنر که در شیراز کنسرت داشتن و ما براشون در واقع برنامه‌ریزی می‌کردیم کجا بخوابن، رفت آمدشون رو. تمام این کارهای هنری دانشگاه در واقع میشه گفت دست من بود. آشنا شده بودم. وقتی با آقای هوارد هنسون تماس گرفتم یکی از کارها من براشون فرستادم. خیلی هنوز نامشون رو دارم. خیلی پدرانه من جواب داده بودن که فکر کنید مثلا موقع 19 سالم بوده که پسرم خیلی خوشحال شدم کارت دیدم، تو هنوز احتیاج به آموزش و فراگیری خیلی مطالب داری. انشاءالله وقتی این مطالبی در رابطه با هارمونی، کنترپوان، فرم، تکنیک آهنگسازی و غیره یاد گرفتی، انشاءالله منتظرت خواهم بود که با من مکاتبه کنی. و من تازه اون موقع فهمیدم میشه رفت موسیقی رو خوند. این نامه در واقع یک جور ریجکشن و رد کردن بود، ولی خیلی دوستانه و پدرانه، به طوری که نه فقط من رو از راه بیرون نبرد بلکه خیلی تشویقم کرد که حتما اون کاری رو که باید انجام بدم. 4 سال در دانشگاه شیراز من اقتصاد خوندم، اما در واقع تمام وقتم به موسیقی و ارکستر و در واقع پیش درآمدهای کار ارکستر و ساخت و سازی که در این زمینه هست، نوت‌ها رو با دست و با کاغذ کاربن که کپی می‌کرد برای نوازنده ها می نوشتیم و این ارکستری که درست شد از ابتدا از حدود 9 نفر نوازنده که همه سازی هم توش بود، تار، سنتور، ویولون، ویولونسل، همه چیز توش بود، بچه‌های دانشکده. در سال 46 تقریبا به 64 نفر نوازنده رسید، چون بچه‌های دانشجو که سالهای بعد می آمدن اول موزیسیناش انتخاب می‌کردیم و می‌ذاشتیم توی ارکستر. جذاب‌ترین چیز اینه که من سال دوم که بودم فکر میکنم 2 تا دختر خانم اومدن و
اسمشون هنوز هست، خانم آذر بایگان و مریم لاهیجانی یا لاهیجی، نمیدونم دقیقا. و گفتن ما هم ساز میزنیم. گفتم که خب شما چه سازی میزنید؟ گفتن ویولون. گفتم بسیار عالیه، بفرمایید تو ارکستر شروع کنید بزدن. وقتی اومدن گفتن ما نمیتونیم این نوتا رو بزنیم، سخته برامون. گفتم چرا سخته؟ گفتن چون ما 6 ماه ویولون شروع کردیم. با کی کار کردید؟ گفتن ما شاگرد آقای حشمت سنجری بودیم در تهران. گفتم خب مهم نیست، مهم اینجاست که شما آرشه میتونید بکشید. گفتن بله. ما سیم‌های دستباز فقط به اینها نوت میدادیم، یعنی در واقع نوت‌هایی که روی ویولون میزدن یا می بود یا لا بود یا ره بود یا سل بود و فقط ریتم، مثل بچه‌های ابتدایی که ساز می‌زنن، پوزیشن اصلا نمی‌گرفتن. ولی اینها در عرض انقدر علاقه‌مند بودن که در عرض 1 سال 1 سال و نیم پارت‌های خودشون که البته ساده بود با ارکستر می‌نواختن. برای همین ما سال‌های اول در ارکستر دانشگاه شیراز گروه ویولون اول، گروه ویولون دوم و گروه ویولون سوم داشتیم، مثل هر مدرسه متوسطه دیگه در سایر جاهای دنیا، چون ویولونیستا معمولا بیشتر از نوازندگان آلتو هست. و این خاطره رو هیچ وقت یادم نمیره که من وقتی این دوتا دختر خانم رو بهشون گفتم که شما فقط دستباز بزنید، همه بچه‌ها مات و متحیر مونده بودن که چگونه ممکنه که توی ارکستری که البته ارکستری که عرض میکنم فکر نکنید که ارکستر تاپی هست، یه ارکستر متوسط رو به خوب و کارهایی که اجرا میکنه بیشتر کارهای سعی میکنه تقلید بکنه از ارکستر گلها و ارکسترهای سبکی که نغمات ایرانی و یا نغمات کلاسیک رو با یک تنظیم‌های ساده‌تری دارن اجرا میکنن. خب تمام کارهای تنظیم رو هم خودم انجام میدادم و سعی میکردم که یه چیزی بنویسم که بچه‌ها بتونن اجرا بکنن. توی این ارکستر 3 تا از اساتید دانشگاه که اون زمان آمریکایی بودن تدریس میکردن. یکشون استاد اقتصاد خود من استیو گاتلیب بود، یک آقای استاد ریاضی بود به نام اموری موریس که ویولون میزد و یکی هم خانم الیزابت کورل بود که فلوتیست بود و بیولوژیست بود، بیولوژی درس میداد. اینها تو ارکستر من میزدن. خیلی خیلی خاطره کنسرت های متعدد و گروه های دیگری که می آمدن به شیراز که البته در تورشون بود، مثل همین گروه کور راجر واگنر که گفتم برنامه اجرا میکردن، ما از اونها درس میگرفتیم و ما هم براشون برنامه اجرا میکردیم. یعنی میخوام بگم که ما چقدر از خودمون مطمئن بودیم که جلوی گروه های پیشرفته برنامه اجرا میکردیم و نشون میدادیم ما هم یه همچین چیزهایی داریم. حتی آقای دهلوی یک سال 45 بود دیگه، در اوج شکوفایی ارکستر آمدن به شیراز کنسرت داشتن و کنسرت ما رو دیدن و خیلی من تشویق کردن، به طوری که من ازش خواستم که آقای دهلوی ما پارتی تور نداریم. اون موقع اصلا پارتی تور شد و آقای دهلوی واقعا زحمت کشیدن. من این نسخه دستخط از آقای دهلوی دارم از قطعه سبکبال که خودشون برای من نوشتن، نه کپی کرده باشن. اینها همش مجموعه خاطراته. در جاهای مختلف، در باغ دلگشا، در باغ ارم، در سالهای مختلف دانشگاه شیراز در اون زمان ما کنسرت برگزار می‌کردیم و طوری شد که زمانی که من می‌خواستم از دانشگاه فارغ التحصیل شم، مدرکم رو به من نمیدادن و میگفتن که تا جای خودت یه رهبر برای این ارکستر که پرستیژ شده بود برای دانشگاه ایجاد نکنی و پیدا نکنی، ما تو رو فارغ التحصیل نمی‌کنیم. و من آمدم به تهران و با آشنایی‌هایی که تو وزارت فرهنگ و هنر اون زمان داشتم، آقای عزیز شعبانی رو که نوازنده ویولون و از مدرسین هنرستان تبریز بودن و تازه بازنشسته شده بودن رو ازشون خواستم اگه میشه با یه حقوق ماهی 2500 تومان در اون زمان بیان و کار من رو اونجا تحویل بکنن. ایشون تشریف بردن و ما ارکستر رو همه رو تحویل دادیم و آمدیم به تهران که دیگه درس تمام شده بود. تا زمانی که من 2 مرتبه به دانشگاه تهران رفتم و شروع کردم به خوندن موسیقی و خب با اساتید خیلی خیلی معتبری مثل هرمز فرحت، مثل توماس کریستیان داوید، مثل محمد تقی مسعودیه، مثل خانم پری برکشلی، مثل داریوش صفوت و غیره من کار کردم، مثل علیرضا مشایخی کار کردم.
هیچ معلمی نداشتم. اولین معلم واقعی پیانوی من کنی در واقع نشست با من و شروع کرد به کار. سال اول دانشکده هنرها پری برکشلی بود. رفتم در مغازه گلبهار و یک پیانوی سپینت یاماها خریدم به قیمت 6000 تومان. اون هم قسطی. در حقیقت 1000 تومنش رو نقد دادم، بقیهش رو 10 تا چک 500 تومانی دادم. و خیلی جالبه که در سر کنکور دانشگاه تهران هیچ وقت یادم نمیره دکتر مسعودی از من سوال کرد که خدا بیامرزتش روحش شاد، از من سوال کرد که شما موسیقی با کی کار کردید؟ گفتم با خودم، من فقط خودم خوندم و یاد گرفتم. گفت این تقریبا برای من عجیبه. گفتم چرا؟ گفت برای اینکه ما کلی ورودی داشتیم بچه‌های هنرستان و شما و چند نفر دیگه از خارج از هنرستان اومدید و شرکت کردید. تنها کسی که توی هارمونی، توی دیکته موسیقی نمره 20 گرفته فقط شما بودید. و به من گفتن که پلی کی موزیک کار کردی؟ گفتم پلی خودم. و خیلی براشون جذاب بود این مسئله. و حتی جلسه امتحان یعنی مصاحبه خصوصی من در ورود کنکور دانشکده هنرها به یک جلسه در واقع فارغ التحصیلی شاید تبدیل شد، چون توماس کریستیان داوید مسئول سوال شد و به جای سوالهای مرسوم و در رابطه با ورود به دوره لیسانس دانشگاه از من سوالهایی راجع به سمفونی‌های بتهوون، سازهایی که درشون به کار رفته، فرم اینها و مسائل مختلف دیگه سوال کرد. بعدها که فکر کردم دیدم که آیا واقعا از همه اینطوری سوال کردن یا فقط از من سوال کردن؟ البته این به این معنی نیست که من آدم خیلی برجسته‌ای بودم، اصلا به این معنی نیست، بلکه من خیلی موسیقی رو جدی گرفته بودم و خیلی هم روش کار کرده بودم. به هر حال شاید استعدادی هم داشتم و باعث شد که من توی اون 3 سالی هم که تو دانشگاه تهران بودم هر سال شاگرد اول باشم. و دکتر هرمز فرحت به من خیلی لطف کرد، از همون ابتدا برنامه‌های موسیقی کلاسیک رادیو رو به من پیشنهاد کرد که من مشغول تهیه روزانه 4-5 ساعت برنامه موسیقی کلاسیک در رادیوی 2 و رادیوی 1 بودم که این حدوداً 4 سال اینطور 5 سال طول کشید. و بعد هم عرض کنم به خدمتتون که برای من یک بورس از فرانسه گرفت و از من خواست که حتما من به فرانسه برم، ولی من چون زبانم فرانسه نبود با شرمندگی هرچی تمام‌تر اون بورس رو رد کردم. یه کاری هم نوشتیم که در پایان سال سوم به وسیله دوستان خیلی لطف کردن. برای ارکستر و فلوت هست این کار من، 5 مووان برای فلوت و سازهای زهی، ولی ما به وسیله یک کوینتت یعنی یک 5 ساز سولو و فلوت اجراش کردیم. آقای فریدون شهبازیان دوست قدیم من خیلی لطف کرد اومد، هوشنگ کامکار ویولون دومش رو میزد، بله، و بودن بچه‌های دیگه، کوروس مشکی کنترباس میزد. من اون دوره آدم خوشبختی بودم چون همکلاسی‌های من کسانی که با من خیلی دوستم نزدیکم بودن، محمد رضا لطفی بود که خیلی خیلی هم با هم نزدیک بودیم چون سنمون از بقیه بچه‌ها بیشتر بود، ولی حسین علیزاده عزیزم و بچه‌های دیگه هم بودن. خانم ژیلا میوباشیان بود، خانم فیروزه بزرگزاد بود، اینا فوق‌العاده. همینطور خانم شیده ابراهیمی که خواهرشون سالها مدرس پیانو بودن در اینجا، شهلا ابراهیمی، خانم هاینوش ماکاریان قبل از اون در اون دانشکده بودن که با هم دوست شدیم. من هم دانشجوی دانشکده هنرها بودم، هم تولید کننده برنامه‌های موسیقی کلاسیک رادیو بودم. در همون زمان کانون پرورش فکری کودکان نوجوانان تو 4 تا کتابخونه تدریس می‌کردم. قلعه مرغی، سرا آذری، کتابخونه جی و نازی آباد، اینجا رو تدریس می‌کردیم. عرض کنم به خدمتتون که در همون زمان در کلاس‌های آزاد موسیقی تدریس می‌کردم، در کوی دانشگاه درس می‌دادم به بچه‌های کوی دانشگاه در واقع. و خیلی راحت به شما بگم که گاهی اوقات خودم نمی‌فهمیدم زمان چطوری می‌گذره. یک روز صبح پدر من هم که گفتم افسر بود، اون موقع هنوز بازنشسته نشده بود، ساعت
تقریبا 5:30 صبح بود. من در خونه رو یواش باز کردم وارد خونه بشم برم بخوابم و دیدم تو درگاه در با پدرم برخورد کردم. اونم لباسشو پوشیده بود، فرنچ ارتشی، و داشت میرفت بیرون. گفت داری میای توی، داری میری بیرون؟ گفتم نه من دارم میام تو. گفت پس خداحافظ تا هفته دیگه ان شاءالله همدیگه رو ببینیم. توی خونه زندگی میکردیم، گاهی اوقات هفتگی همدیگه رو نمیدیدیم. به هر حال شور جوانی است، سر پرشور، و اصلا زمان برامون مهم نبود. تا ساعت 1:30 بعد شب در رادیو میدان ارگ کار میکردیم، تولید برنامه. بعد میآمدیم خونه، میرفتیم تازه اون موقع شام میخوردیم، یه شام میخوردیم و خودمون میرسونیم به خونه، میخوابیدیم. ساعت 7-8 صبح پا میشدیم دانشکده، درس، کتابخونه کانون و جاهای مختلف به کار میپرداخت. در یک مهمانی فامیلی چند تا از فامیل یک شب جمع بودیم، نمیدونم دایی، دختر خاله، پسر خاله کی، آمد به من گفتش که مهران تو الان داری چی کار میکنی؟ گفتم میرم دانشکده هنرها. گفت مگه تو دانشگاه تموم نشد؟ گفتم چرا؟ ولی من دارم میرم باز لیسانس موزیک بگیرم و موزیک بخونم. پدر من وسط صحبت رسید، با تمام اون روشنی و روشنگری که داشت در من گفت شما از مهران خیالتون راحت باشه، لیسانس اقتصادش رو گرفته و حالا داره موزیک هم میخونه. یعنی میخواست بگی که کار اصلیش رو انجام داده، اما کار فرعیش حالا عشقش یه مدتی این کارو بکنه. میخوام به شما بگم حتی در نهایت روشنفکری و روشنبینی نسل‌های ما چطوری فکر میکردن، چگونه میاندیشیدن که موسیقی مگه میشه رشته اصلی زندگی یک نفر موسیقی باشه؟ برای اونها هم حتی سخت بود، ولی هیچ نوع ممانعتی در راه پیشرفت من ابداً ایجاد که نکردن. همیشه راهگشا بودن، بسیار راهگشا بودن در این زمین.